و امام زمان عجل الله فرجه الشریف تشریف که میارن، انتقام کشته شدن امام پیغمبر خدا را از اونایی که کشتن میگیرن، انتقام اونایی که ظلم به حضرت زهرا کردن از اونها میگیرن، انتقام اونایی که ظلم به امیرالمومنین کردن از اونها میگیرن، انتقام اونایی که ظلم کردن به امام حسن مجتبی از اونها میگیرن حضرت حجت. اما من ندیدم بالخصوص، نه تو دعای ندبه نه جای دیگه، این الطالب بدم امیرالمومنین. دیدید جایی؟ من ندیدم. مطالبه میکنن این الطالب بدم فاطمه الزهرا، این الطالب بدم المحسن ابن علی، این الطالب بدم رسول الله. اما بالخصوص نسبت به امام حسین، این الطالب بدم المقتول به کربلا.